سلام دوستان، حالتون چطوره؟ به سومین قسمت از پادکست فارسی با من خوش اومدین. تو این قسمت میخوام درباره آداب و رسوم مهمون نوازی و مهمونی رفتن صحبت کنم. ایرانیا به مهمون نواز بودن خیلی معروفن و در واقع درست هم هست. برای اینکه واقعاً مهمون برای یه خانواده ایرانی خیلی با ارزشه. امروز میخوام در مورد اینکه چطور یه میزبان یا صاحب خونه از مهمونش پذیرایی میکنه و چه کارهایی رو باید انجام بده، چه کارهایی رو نباید انجام بده صحبت کنم. برای همین برای شما که دوست دارین با فرهنگ ایرانی بیشتر آشنا بشین، خوبه که در این مورد هم بدونید. شاید یک روزی یکی از دوستان ایرانیتون رو خواستین به خونتون دعوت کنید یا حتی ممکنه مهمون یکی از دوستان ایرانیتون باشین. پس خوبه که این آداب و رسوم و فرهنگ رو هم بدونید تا یه موقع سوء تفاهمی براتون پیش نیاد. اول از میزبان شروع میکنم. همونطور که گفتم ایرانی‌ها خیلی مهمون نوازن و به مهمونشون خیلی اهمیت میدن. حتی بیشتر از خودشون. بهترین لباسهاشون رو برای مهمونشون میپوشن. بهترین ظرف و ظروف و وسایل رو جلوی مهمون میارن. بهترین غذاها رو براش درست میکنن. معمولاً توی خانواده‌های ایرانی رایجه که چندین دست بشقاب و چنگال و قاشق و ظرف دارن و بهترین و قشنگترینشون رو نگه می‌دارن و زمانی که مهمونی به خونشون میاد از اونها استفاده میکنن. همین یه مورد نشون میده که برای ایرانی‌ها چقدر مهمون مهم و با ارزشه. وقتی میزبانی یا صاحب خونه‌ای مهمونی میگیره و افرادی رو دعوت میکنه، از قبلش خونش رو کاملا تمیز میکنه. یعنی دستشوی توالت رو میشوره، خونه رو جارو میکشه، اتاقها رو تمیز میکنه و خودش هم حتما آراسته ترین، تمیزترین و قشنگترین لباسهاش رو بر تن میکنه و منتظر مهمونش میشینه. البته اینم اضافه کنم که چندین مدل غذا هم درست کرده. وقتی که مهمون وارد خونه میشه، میزبان به استقبال اون دم در میاد و بعد از سلام و احوال پرسی کردن کتش، مانتوش، روسری یا شالش رو ازش میگیره و جای آویزون میکنه و اون رو راهنمایی میکنه به سمت پذیرایی و تعارف میکنه که بشینن. وقتی مهمون لباسشو در آورد و نشست، شما باید با یه نوشیدنی از اون پذیرایی کنید. توی ایران رایجه که با چای پذیرایی میکنن و براشون چای میریزن. اما ممکنه هوا خیلی گرم باشه و ترجیح بدین توی اون گرما یه شربت خنک بهشون تعارف کنید و چای ندین. پس در این صورت میتونید ازشون بپرسین، میگین چای میخورین، قهوه یا شربت. میتونین انتخابو به عهده مهمون خودتون بذارین. اما گفتم به طور معمول رایجه که به محض اینکه مهمون میاد و میشینه با یه فنجون چای ازش پذیرایی میکنید. چند دقیقه بعد از صرف نوشیدنی میزبان یه ظرف بزرگی از میوه رو میاره و به مهموناش تعارف میکنه. موقعی که ظرف میوه رو جلوی هر مهمونی میبره میزبان و تعارف میکنه، ممکنه میهمان بگه که نه ممنون، نمیخوام، میل ندارم. در این صورت میزبان باید دوباره تعارف کنه و بیشتر اصرار میکنه. ممکنه بگه تعارف نکن، بردار، سیبش خیلی خوشمزه است، بردار امتحان کن. و بعد ممکنه مهمون برداره
یا اگر واقعاً میل نداشته باشه به میزبان میگه نه ممنونم، میل ندارم، به خدا تعارف نمی کنم یا تعارف ندارم، هر وقت بخوام خودم بر می دارم، مرسی. که در این صورت میزبان ظرف میوه رو به مهمون بعدی تعارف میکنه. وقتی که یک دور به تمام مهمونها میوه تعارف کرد، ظرف میوه رو روی میز میذاره و تا پایان مهمونی اون ظرف میوه همونجا باید بمونه و اگر ظرف میوه رو برداره بذاره یخچال یا ببره توی آشپزخونه کار قشنگی نیست. نوعی بی احترامیه. چون میزبان این احتمال رو میده که مهمونش ممکنه باز هم هوس کنه و بخواد یه میوهی برداره و بخوره. پس ظرف میوه همونجا میمونه. بعد نوبت به شیرینی میرسه. میزبان شیرینی رو بر میداره و دوباره مثل میوه به مهمون تعارف میکنه و دوباره میذاره روی میز و تا آخر مهمونی همونجا میمونه. 10 دقیقه یه ربع که گذشت و میزبان و مهمون شروع کردن به حرف زدن و گپ زدن، میزبان باید حواسش باشه که آیا مهمونش میوه خورد، شیرینی رو خورد یا نه. و اگر متوجه بشه که مهمونی هنوز چیزی نخورده، یک بار دیگه بهش تعارف میکنه. اما این بار بلند نمیشه و بخواد ظرف میوه یا شیرینی رو بهش تعارف کنه. همونجا که نشسته اسمش رو صدا میزنه و میگه مثلا عسل جان یه سیب پوست بکن، سیباش گفتم خیلی خوشمزه است، نارنگی بخور، تو رو خدا تعارف نکنید، از خودتون پذیرایی کنید. در واقع تا زمانی که مهمون میوه یا شیرینی نخوره میزبان اونو ولش نمیکنه، انقدر تعارف میکنه تا بالاخره یه چیزی برداره و بخوره. حالا نوبت شام یا ناهار میرسه که بستگی داره که مهمونی برای صرف ناهار بوده یا شام. معمولاً مهمونی‌های بزرگتر و رسمی‌تر به صرف شام برگزار میشن. البته هیچ قانون خاصی نداره. شما میتونید یه مهمونی خیلی بزرگی برگزار کنید و به صرف ناهار باشه. ولی خب اکثراً مهمونی ها رو به صرف شام میگیرن که به اون شب نشینی هم میگن. خب فرض کنیم موقع شام رسیده و الان میخوان غذا رو سرو کنن. سرو کردن غذا توی مهمونی‌های ایرانی 3 حالت داره که 2 خیلی رایجه و یکیش کمتر. مدل اول روی میز ناهارخوری هست. مهمون‌ها و میزبان دور میز میشینن و غذاشون رو میخورن. مدل دوم که بیشتر برای مهمونی‌های خیلی بزرگتر هست که به اندازه کافی دور میز صندلی نباشه، روی زمین یه سفره بزرگ پهن میکنن و مهمون‌ها دور سفره میشینن و غذاشون رو میخورن روی زمین. مدل بعدی غذا به صورت سروی خورده میشه. یعنی چی؟ یعنی غذا و مخلفات روی میز نارخوری چیده میشه و هر کسی بشقابش رو بر میداره، از اون چیزی که میخواد برای خودش میکشه و میره یه گوشه روی مبل میشینه و غذاش رو میخوره. افراد بزرگتر و سن بالا معمولاً دور همون میز میشینن یا بچه‌های خیلی کوچیک به همراه ماماناشون دور میز میشینن و غذاشون رو میخورن. اما افراد دیگه که به تعدادشون صندلی نیست غذاشون رو میکشن و میرن روی مبلی جایی میشینن و غذاشون رو میخورن. همونطور که گفتم مهمون برای میزبان خیلی با ارزشه و همیشه چندین مدل غذای مختلف هم باید سر میز حاضر باشه. در طول شام میزبان باید حواسش به مهمونهاش باشه که همه دارن به اندازه کافی غذا میخورن و چیزی کم و کسر نباشه. مثلا اگر دیس برنج خالی میشه سری باید دیس رو برداره و پر کنه.
و دوباره بیاره سر میز. در عین حال بدون اینکه مهمونش رو معذب بکنه هم حواسش هست که خوب غذا بخوره و کم نخورده باشه و غذاهای مختلف سر میز رو بهش تعارف میکنه و پیشنهاد میده که از این سالاد هم بخوره، یک کم سوپ هم بخوره. اون خورشت قرمه سبزی رو هم تست کنه، خیلی خوب شده. بعد از صرف شام نوبت جمع کردن میز، شستن ظرف ها میرسه که در اینجا اگر مهمون بخواد به میزبان کمک بکنه تو جمع کردن میز، بهتره که میزبان اینجا کمی تعارف بکنه و قبول نکنه که مهمونش ظرفاشو بشوره یا بخواد میز رو جمع بکنه. تو این حالت ممکنه به مهمونش بگه نه خواهش میکنم خودم الان همه اینا رو جمع میکنم و سریع میام پیشتون، شما برین بشینین، اصلا خودتون تو زحمت نندازین. در این حالت اگر مهمون خیلی اصرار بکنه ممکنه که میزبان قبول بکنه و توی جمع کردن میز یا سفره مهمون بهش کمک کنه. بعد از اینکه شام رو خوردن، میز جمع شد و همه دوباره اومدن توی پذیرایی نشستن، 10 دقیقه رو بعد رایجه که دوباره میزبان با چای از مهموناش پذیرایی کنه. دوباره چای و شیرینی رو میاره و تعارف میکنه و همونطور که گفتم ظرف میوه هم از ابتدای مهمونی جلوی مهمون هستش. اگر یه شب نشینی طولانی نباشه مثل شب یلدا، معمولاً 1 ساعت تا دیگه نهایت 2 ساعت بعد از صرف شام مهمون خداحافظی میکنه و میره. زمانی که مهمون میخواد بره، میزبان باید تعارف کنه و بهش بگه کجا با این عجله؟ حالا تشریف داشتین؟ خیلی زود دارین میرین؟ صبر کنین یه چایی دیگه با هم بخوریم بعد برین. در صورتی که در واقع خیلی خسته است و بعد از یک روز خیلی شلوغ نیاز به کمی استراحت داره. اما اگه تعارف نکنه زشت میشه. اون وقت مهمونش فکر میکنه که مزاحم بوده و میزبان داشته ثانیه شماری میکرده تا این بره و از حضورش خوشحال نبوده و هیچ میزبانی نمیخواد که مهمونش ناراحت باشه. ولی خب مهمون میدونه که دیگه باید بره، پس اون تعارف رو قبول نمیکنه. موقعی که مهمون میخواد بره، میزبان باید تا دم در بدرقش کنه، یعنی همراهش تا دم در میاد و تا زمانی که مهمون داره کفششو میپوشه، کتشو میپوشه، میزبان جلوی در وای میسته تا مهمون از اونجا دور بشه. وقتی که دور شد میاد تو و در رو میبنده. حالا دیگه کار میزبان تموم شد و میتونه بره و راحت استراحت کنه. حالا میرسیم به مهمون. میزبان یه سری وظایف داشت، یه سری کارها رو میکرد، اما در مقابل مهمون هم یه سری کارها رو باید انجام بده. مهمونی رفتن هم آداب و رسوم خودشو داره. وقتی کسی به مهمونی دعوت میشه، به خونه کسی دعوت میشه، برای صرف نهار یا شام اگر باشه، خیلی مهمه که موقع نهار یا دقیقاً موقع شام نرسه. این حالت خوبی نیست. یعنی اگر معمولاً ساعت 9 یا 10 شب شام میخورن و مهمون دقیقاً همون ساعت برسه خونه میزبان، قشنگ نیست. باید 1 ساعت تا 2 ساعت قبل از شام به خونه میزبان برسه. نکته بعدی که برای مهمون خیلی مهمه اینه که دست خالی جایی نره. معمولاً رایجه وقتی کسی به مهمونی میره یه جعبه شیرینی میخره و با خودش میبره. البته اگه میزبان خونه جدیدی خریده باشه
و شما اولین بار به خونه جدیدش دعوت شده باشین، حتما در کنار شیرینی یک کادو هم باید برای خونه جدیدش ببرین که معمولاً این هدیه شامل وسایل خونه میشه. میتونه یه ظرف باشه، تابلو باشه، مجسمه باشه یا یه چیز دکوری قشنگ برای خونه جدید باشه. وقتی مهمون میرسه حتما باید کفشش رو در بیاره. این خیلی مهمه. مهمون نباید با کفش وارد خونه میزبان بشه مگر در صورتی که خود میزبان ازتون بخواد که با کفش بیاین تو. در غیر این صورت حتما باید کفشتون رو در بیارین. بعد از احوال پرسی و دادن شال و مانتو و کتتون به دست میزبان، راهنماییتون میکنن میرین توی پذیرایی میشینید. توی طول مهمونی لازم نیست کار خاصی بکنید. خیلی لازم نیست خودتون رو معذب بکنید و فکر کنید که باید حتما تعارف کنید. نه، اتفاقا تعارف خیلی زیاد هم خودتون رو اذیت میکنه هم میزبانو. پس اگر وقتی بهتون میوه‌ای تعارف میکنن یا شیرینی تعارف میکنن، اگر مایل بودید و دوست داشتین حتما بردارین. اما اگر واقعا نمیخواستین و میزبان داشت اصرار میکرد و تعارف میکرد بهتون، خیلی محترمانه و محکم بگید ممنونم، من تعارف ندارم. در این صورت میزبان ظرف میوه رو میبره پیش مهمون بعدی. حالا وقت غذاست. وقتی که دور میز نشستین و دارین غذاتون رو میخورین، حواستون باشه 1. با سر و صدا نباید غذا بخورین. اصطلاحاً تو فارسی میگیم ملچ ملوچ کردن، یعنی موقع غذا خوردن خیلی صدا تولید کردن. بهتره تا جایی که میتونید آروم و ساکت غذا بخورین. و 2. با دهان باز نباید غذا بخورین. باید با دهان بسته خیلی آروم غذا بخورین. و نکته بعدی، فرض کنید میخواستین نمکدون رو بردارید و نمکدون از شما دور بود. سر سفره نباید دستتون رو دراز کنید و نمکدون رو بردارید. این کار مؤدبانه نیست. از فردی که به نمکدون نزدیک هست خواهش کنید تا نمکدون رو بهتون بده. معمولاً بچه‌ها وقتی سر سفره دستشون رو دراز میکنن تا کاسه ماستی، نمکدونی، چیزی بردارن، بزرگترها بهشون میگن مگه زبون نداری؟ چرا دستتو دراز میکنی؟ بگو بهت بدم. البته میزبان هیچ وقت این حرفا نمیزنه. معمولاً پدر مادرها به بچه هاشون این تذکر رو میدن تا بچه هاشون توی یه مهمونی و توی یک جمع بزرگ این کارو نکنن. و نکته بعدی که خیلی مهمه اینه که هیچ غذایی داخل بشقابتون نباید بمونه. به 2 دلیل. 1. اسراف میشه، چون باید اون غذا رو بریزن دور. به اصطلاح میگن دهنی شده و نمیتونن اون رو نگه دارن. پس باید بریزن دور. و مورد دوم، این کار بی احترامی به میزبانه و میزبان فکر میکنه غذاش خوشمزه نبوده و شما نپسندیدین غذا رو، برای همین نتونستید تا آخر بخورید و همینطور نصفه ول کردین. پس حواستون باشه اونقدری برای خودتون غذا بکشید که بتونید تمومش کنید. موقع غذا خوردن راحت باشین و اگر چیزی نیاز داشتین حتما از میزبان بخواین. مثلا اگه یه لیوان آب میخواین ازشون خواهش کنید که یه لیوان آب بهتون بدن. مطمئن باشین با این کار میزبان هم خیلی خوشحال میشه، چون نهایت تلاش و سعیش راضی نگه داشتن و خوشحال کردن شماست.
بعد از صرف غذا هم از میزبان به خاطر غذای خوشمزه‌اش باید تشکر کنین. حالا موقع جمع کردن و شستن ظرفا میشه. اینجا بهتره که به میزبان کمک کنین و در صورتی که میزبان رد کرد و نخواست 1-2 بار اصرار کنید که بذاره کمکش کنین. ولی اگر دیدید که خیلی محکم و سفت داره میگه نه برو بشین خودم انجام میدم، حتما به حرفش گوش بدین. خب همونطور که گفتم 1 ساعت تا 2 ساعت بعد از شام معمولاً مهمون میره. موقع رفتن وقتی میزبان تعارف میکنه و از مهمون میخواد که بیشتر بمونه نباید جدی بگیرین و باید بدونید که اون فقط داره خوشحالیش رو نشون میده و فقط داره به شما احترام میذاره و میگه از حضور شما لذت برده. برای همین وقتی تصمیم گرفتید برید حتما برین. و موقع رفتن وقتی میزبان بدرقتون کرد و تا دم در همراهتون اومد بهتره که ازش بخواین خودشو اذیت نکنه و بره خونه. شما میرین. البته فکر نمی کنم میزبان قبول کنه و همچنان منتظر میمونه تا شما از خونه دور بشین. این که میگم دور بشین منظور این نیست که تا سر کوچه برین. یعنی یه چند قدمی از در خونه فاصله گرفته باشین. برای مهمونی‌های بزرگتر و رسمی رایجه که مهمون فردای روز مهمونی زنگ میزنه به میزبان و ازش به خاطر مهمونی خوبش تشکر میکنه. خب دوستان، این بود از آداب و رسوم مهمان نوازی و مهمونی رفتن. لطفاً تو کامنت ها برام بنویسین که چقدر شبیه به فرهنگ کشور شما بوده و تو چه مواردی متفاوت بوده. اسم من عسله. دوستتون دارم. خداحافظ.